سلسله افشای دروغ‌ها و تلبیس‌های آیت الله قزوینی. بینندگان گرامی، برای اینکه روش مکارانه آیت الله دکتر حسینی قزوینی در دروغگویی و تلبیس برای شما عزیزان بهتر آشکار شود، به این کلیپ به دقت توجه نمایید. ایشان سعی می‌کند با تلبیس و دروغگویی بینندگان را اغفال کند. و این دروغ هایی که دارید میگید، شعبده بازی هایی که دارید میکنید، امشب همین شعبده بازی رو بر ما بکنید. دروغ هایی که دارید میگید، شعبده بازی هایی که دارید میکنید، امشب همین شعبده بازی رو بر ما بکنید. این دروغ هایی که دارید میگید، شعبده بازی هایی که دارید میکنید، امشب همین شعبده بازی رو بر ما بکنید. این که همه اشتباه کردن فقط ما راست میگیم، این هنر نیست. اما در رابطه با این قضایای چیز، خب این سند کاملا صحیحه، ایشون اصلا به هیچ وجه نمیتونه ایراد بگیره بر این قضیه اصلا، که این سجده عایشه بر شهادت حضرت امیر سلام الله علیه، همونطوری که آقای زاری هم اشاره کردن، ذهبی دونه دونه راویهاش رو بررسی کرده نسبت به راوی اول که محمد ابن الحسینش باشه که میگه الامام الحجه ثقة مأمون، سیر اعلام النبلا جلد 14 صفحه 302. و همچنین برای شما عرض کنم نسبت به احمد ابن حازم، باز ذهبی تعبیرش این است که الامام الحافظ الصدوق ذکره ابن حبان فی الثقات و کان متقنا. این مورد وثوق امام حافظ سیر اعلام النبلا جلد 13 صفحه 239. برای شما عرض کنم از اون طرف عثمان ابن ابی شیبه هست، از روات بخاری هست. باز آقای ذهبی در کتاب الکاشفشون جلد 2 صفحه 12 توثیقش کرده. آقای جریر هست که جریر ابن عبدالحمیده، اینو برای شما عرض کنم. باز از روات صحیح بخاری و مسلم هست. ابن حجر در تقریب و تهذیب جلد اول صفحه 139 میگه ثقة صحیح الکتاب. سلیمان ابن مهران هست. باز ابن حجر در تقریب و تهذیب جلد اول صفحه 254 میگه ثقة حافظون. همین آقای عمرو ابن مره هست. باز از روات صحیح بخاری و مسلم است، نیازی به توثیق نیست. آقای ابن حجر اسقلانی تعبیر داره ثقة عابدون، جلد اول تقریب و تهذیب صفحه 246 رو آقایان مراجعه کنن. و خود آقای ابوالبختری هست، سعید ابن فیروز، نه ابوالبختری دیگر. این آقای زاری تونست تشخیص بده برای اینکه این ابوالبختری سعید ابن فیروزه، ولی خب بنده خدا حالا یا نتونست، خب بنده خدا حوزه ندیده، دوره های عربی خوب یه مقداری دست پاچه هم شد نتونست، ولی همون جایی که ایشون داشت میخواند کاملا اونجا مشخصه. برای شما عرض کنم ذهبی در سیر اعلام النبلا صراحتا داره بر اینکه این آقا سال 83 از دنیا رفته. ابن حجر اسقلانی در تقریب و تهذیب جلد اول صفحه 240 کاملا مشخص کرده بر اینکه چیه، این آقا سال 83 از دنیا رفته. مورد وثوق سندم از هر جهت صحیحه و هیچ اشکالی نسبت به سند نیست. سخنان او بسیار واقعی و دقیق به نظر می آمد و با ارائه جلد و صفحه از منابع اهل سنت بود و شاید بسیاری از شما نیز باور کردید که سند این حدیث صحیح است. اما برای روشن شدن ترفندهای آیت الله قزوینی در تلبیس و دروغ به ادامه کلیپ توجه بفرمایید. قبل شما یک حدیثی آوردید نقل کردید از شبکه کلمه که در مورد سجده حضرت عایشه پس از شهادت حضرت علی بود. جناب آیت الله هم این سند این حدیث رو بررسی کردن و صحیحش کردن با استفاده از منابع اهل سنت. فقط می‌خواستم بدونم راوی این حدیث کیه؟ میتونن جناب آقای قزوینی رو من بگن راوی این حدیث کیه؟ نفر اول کیه؟ نفر اول راوی نفر حدیث اول همون محمد بن حسین اشنانیه. بینندگان عزیز توجه داشته باشید که راوی اول این حدیث ابوالفرج اصفهانی است. اما به نظر شما علت این که قزوینی اسمی از راوی اول نمیبرد و بررسی سند را از راوی دوم محمد بن حسین اشنانی شروع میکند چیست؟ نفر اول کیه؟ نفر اول راوی نفر حدیث. اول همون محمد بن حسین اشنانیه. نه چون این حدیث سوالتون رو بفرمایید شما. ما اون عقد مفصل برای شما عرض کنم این رو مطرح کردیم برادر بزرگوار.
از کدوم کتاب بود؟ ببخشید لطفاً اسم از منبع رو کتاب بگید. برای شما عرض کنم آقای برای شما عرض سبل الرشاد؟ بله سبل الرشاد؟ نه نه مقاطع طالبین نبود؟ بله بله مقاطع طالبین بود. بله بله بعد اصفهانی بود، ابوالفرج اصفهانی اصفهانی بود، درست؟ ابوالفرج یعنی اصفهانی بله بله مقاطع بله. طالبین ابوالفرج اصفهانی بود. بله درسته؟ بله که آقای ابوالبختری آخرش بودن. بله آقای ابوالفرج اصفهانی که سنی نیست، شیعه است. شما چطور این حدیث رو به سنی نسبت میدید، بعد تفسیرش میکنید؟ خود معجم رجال آقای خویی گفته که کان شیعی خبیرا فی الاغانی. بعدن تو کتاب طبقات اعیان شیعه در طبقات شعرهای شیعه این اومده در تذکرة المتبحرین شیخ حر عاملی ترجمه شماره 548 صفحه 182 اومده که این شیعه بوده. حالا شما روایت یک شخص شیعی رو، یک کتاب شیعی رو والا همه آوردن ایشون از نسل بنی امیه بوده برای شما عرض بله کنم. از نسل بنی امیه بوده، اما از طرف مادر شیعی بوده. حالا از طرف مادر شیعه بوده، مادرش چه ربطی به خودش داره؟ اگر این کتاب شیعه هست برادر بزرگوار، الان شما در تمام نرم افزارهایی که اهل سنت دادن، حتی خود آیه هاشمی که این رو نمایش داد از مکتبه شامله، مقاتل بله، طالبیین رو از اونجا شیعه دادن. هست. کتاب بر نرم افزار الجامع الکبیر این کتابش گذاشتن. اگر شیعه هست کتاب مقاتل بله. طالبیین تو نرم افزارهای اهل سنت چه کار داره میکنه؟ میگوید اگر این کتاب مال شیعه است پس چرا در نرم افزار اهل سنت هست؟ مثل این میماند که شخصی بگوید چون فلان کتاب شیعی در کتابخانه اهل سنت هست پس می شود جزو کتابهای اهل سنت. این آیت الله نمیداند که حتی برخی از تفاسیر شیعه و کتب رجال شیعه و حتی کتب ادیان دیگر به فرمت نرم افزار کتابخانه الشامله برای استفاده محققین تهیه شدند. اگر در اینترنت جستجو کنید بسیاری از کتب شیعه را به فرمت نرم افزار الشامله خواهید یافت. نه خب اجازه بدید شما، حالا من حرف شما رو قبول کنم یا آیت الله خویی رو؟ آیت الله خویی میگه شیعه ایشون داره نقل میکنه عزیز من، ایشون داره نقل میکنه. بعضی ها گفتن فیه تشیعون. نه نگفته و کان شیعی هم خبیرا فی الاغانی. از کی نقل میکنه آقای خویی؟ ببینید جناب آقای قزوینی، شما گفتی اگه کسی یک مطلبی رو نقل کنه و بر اون رد نکنه یعنی بر اون قبول داره. خود شیخ حر عاملی در تذکرة المتبحرین گفته کان شیعی هم، نگفته از کسی نقل نکرده. عزیز من این آقایان برمیداره آقای خویی اقوال رو نقل میکنه، در آخرش هم رأی خودش رو ابلاغ میکنه، اعلام میکنه. خب رأی آیت الله خویی چیه؟ بله رأی آقای خویی این است که ایشون از دیدگاه شیعه مورد قبول نیست. نه بله نخیر آقای خوییشون رد میکنه، میگه از دیدگاه شیعه ابوالفرج اصفهانی مورد تایید ما نیست. شما بیاید بیرون از معجم رجال خویی نشون بدید به مردم آیت الله خویی رد میکنه یا قبول میکنه اینو. ما نشون میدیم دیگه، معجم رو نشون بدیم که ببینم حرف شما صحت داره یا نه. باشه حتما هم معجم رو نشون بدید، بله. هم مال شیخ حر عاملی رو، تذکرة المتبحرین شیخ حر عاملی رو. بینندگان عزیز، در ادامه خواهید دید که قزوینی کتاب معجم الرجال خویی را باز خواهد کرد و خودش هم متوجه خواهد شد که دروغ گفته است، اما در کمال ناباوری به روی خود نمی آورد و انگار نه انگار آبرویش جلوی مردم رفته. اگر دوستان مانیتورم رو بدن به آنتن. بله مانیتور رو بدید به آنتن. بله این برادرمون که میگه آقای خویی تأیید کرده ابوالفرج اصفهانی رو بفرمایید. کتاب معجم الرجال آقای خویی جلد 12 صفحه 397 حدیث 8075 علی ابن حسین ابن محمد القرشی. شیخ حر عاملی میگه در تذکرة المتبحرین اینطوری گفته ابوالفرج اصفهانی برای شما عرض کنم از اعیان ادبا بوده و احادیثش مشهوره و کان شیعیان خبیرا بالاغانی بله تصانیف فلان. بعد ایشون میاد بحثهایی رو از آقای ابن خلکان نقل میکنه برای شما عرض کنم. شیخ توسی در قسمت الکنا گفته زیدی المذهب، براش کتاب مطالب طالبیین داره و خودشم در آخر رأی نداده. رأی آیت الله خویی چیه؟ بله رأی آقای خویی این است که ایشون از دیدگاه شیعه مورد قبول نیست.
بعد نخیر آقای خویشون رد میکنه، میگه از دیدگاه شیعه ابوالفرج اصفهانی مورد تایید ما نیست شما بیاید بیرون. و خودشم در آخر رأی نداده. آقای خویشون رد میکنه، میگه از دیدگاه شیعه ابوالفرج اصفهانی مورد تایید ما نیست شما بیاید بیرون. و خودشم در آخر رأی نداده. رأی آیت الله خویی چیه؟ بله، رأی آقای خویی این است که ایشون از دیدگاه شیعه مورد قبول نیست و خودشم در آخر رأی نداده. آقای خوییشون رد میکنه، میگه از دیدگاه شیعه ابوالفرج اصفهانی مورد تایید ما نیست شما بیاید بیرون. و خودشم در آخر رأی نداده. بدید یک فقیه، یک عالمی مطلبی رو نقل کرد و رد نکرد، یعنی خودش هم عقیده داره. قائل به همین هست. کتاب معجم الرجال آقای خویی جلد 12 صفحه 397 حدیث 8075 علی ابن حسین ابن محمد القرشی شیخ حر عاملی میگه در تذکرة المتبحرین اینطوری گفته ابوالفرج اصفهانی برای شما عرض کنم از اعیان ادبا بوده و احادیثش مشهوره و کان شیعیاً خبیراً بالاغانی بله تصانیف فلان. بعد ایشون میاد بحثهایی رو از آقای ابن خلکان نقل میکنه برای شما عرض کنم. شیخ توسی در قسمت الکنا گفته زیدی المذهب، برای کتاب مطالب طالبیین داره و خودشم در آخر رأی نداده. علاوه بر خویی، علمای دیگر شیعه نیز بر شیعه بودن ابوالفرج اصفهانی تاکید دارند. از جمله شیخ حر عاملی در کتاب تذکرة المتبحرین صفحه 182، محمد باقر خانساری در روضات الجنات فی تراجم العلماء و السادات صفحه 457، محسن الامین در اعیان شیعه جلد 1 صفحه 15 و 175، محمد کاشف الغطا در اصل شیعه و اصولها جلد 1 صفحه 357، کتاب الفهرست شیخ توسی ترجمه شماره 875 و الکنا و الالقاب شیخ عباس قمی جلد 1 صفحه 132 و در نرم افزار شامله صفحه 138، کتاب تنقیح المقال شیخ مامخانی جلد 3 صفحه 30 باب الکنا. راویانی هم که ایشون نقل کرده همه ثقه هستن و کسی هم نیامده بگه آقای ابوالفرج اصفهانی دروغگو بوده و کسی هم نیامده بگه آقای ابوالفرج اصفهانی دروغگو بوده و کسی هم نیامده بگه آقای ابوالفرج اصفهانی دروغگو بوده. خطیب بغدادی در کتاب تاریخ بغداد جلد 11 صفحه 398 میگوید ابوالفرج اصفهانی دروغگوترین افراد بود. او به بازار کاغذ فروشان میرفت و آنجا مملو از کتاب بود. سپس صحیفه هایی خریداری میکرد و روایات خود را از بین مطالب آنها برمیگزید. حافظ ابن الجوزی در المنتظم جلد 7 صفحه 40 و 41 میگوید و امثال وی یعنی ابوالفرج اصفهانی مورد وثوق نیستند، زیرا در کتاب خود به اموری تصریح میکند که بر فسق وی دلالت میکند. یعنی من اگر به جای شما بودم شبکه رو میبستم، میرفتم یه 3-4 سال حدیث شناسی خوب میخواندم، بعد میدم شبکه رو باز میکردم. اینطور دیگه سوتی ندم آبرو ریزی کنم. بابا من واقعا شبکه های وهابی مثل المستقله یا دیگر شبکه های عربی رو دنبال میکنم، یک دونه از این سوتی ها ندیدم اونجا، یک دونه از این آبرو ریزی ها که اینطور به قول بیگدار به آب بزنن من ندیدم. بابا تو راست میگی بر پدر و جد اجداد دروغگو لعنت. بابا تو راست میگی بر پدر و جد اجداد دروغگو لعنت. تهمت میبندن. نه، من تهمت نمیبندم و تهمت بستن کار کسی هست که او از خدا نمیترسه و ایمان نداره و دلیل نداره. تهمت میبندن. نه، من تهمت نمیبندم و تهمت بستن کار کسی هست که او از خدا نمیترسه و ایمان نداره و دلیل نداره. نمیدونم این آقایان جوابی هم برای پیغمبر آماده کردن؟ آیا اینها اینطور حرف میزنن از وجدانشون خجالت نمیکشن؟ آیا از زن بچهشون این برنامه ها رو میبینن حیا نمیکنن؟ نمیدونم این آقایان جوابی هم برای پیغمبر
آماده کردند. آیا اینها اینطور حرف میزنن از وجدانشون خجالت نمیکشن؟ آیا از زن بچهشون این برنامه ها رو میبینن حیا نمیکنن؟ دقت کنید آقایان بزرگوار، آقایان کارشناسا، حرفی نزنید که آبرو حیثیت شما در سطح بین الملل بره. کاری نکنید که کوس رسوایی شما حتی عرشیان و فرشیان را هم مبهوت بکنه. دقت کنید آقایان بزرگوار، آقایان کارشناسا، حرفی نزنید که آبرو حیثیت شما در سطح بین الملل بره. کاری نکنید که کوس رسوایی شما حتی عرشیان و فرشیان را هم مبهوت بکنه.